Hello. سلام. Today we are in Luke chapter 11. امروز قراره در انجیل لوقا باب 11 باشیم، صفحه 1353. And we're picking up the story in verse 37 when Jesus has been invited to someone's house for dinner. و قراره از آیه 37 بخونیم، یعنی زمانی که عیسی به منزل کسی دعوت شد برای صرف غذا. چون عیسی سخنان خود را به پایان رسانید، یکی از فریسیان او را به صرف غذا دعوت کرد. پس به خانه او رفت و بنشست. So they go in, they sit down at this house of a Pharisee. پس میرن اونجا و در منزل یک شخص فریسی میشینن. Let's just remind ourselves who the Pharisees were. بیاین فقط یک بار یادآوری کنیم به خودمون که فریسی ها اصلا کیا بودن. They were a sect or a group of people within the Jewish religion. در اون مذهب یهودی یک گروه خاصی وجود داشتن. And they were very famous amongst the people as the ones who really tried to keep every single part of the law. و این گروه خاص، این فریسی ها خیلی معروف بودن بین مردم. معروف بودن به این خاطر که تمامی شریعت رو تیکه به تیکه همش رو اجرا می‌کردن. They were very serious about it. خیلی جدی بودن سر این قوانین. They were some of the most strictest people in Israel. یه جورایی دو آتیشه بودن و خیلی این قوانین و شریعت براشون مهم بود. And often Pharisees would be amongst the leaderships, maybe in the towns or in the main big council in Jerusalem. They would be leaders of the people. و معمولاً این فریسی ها جزو اون افرادی بودن که حکمرانی میکردن یا از طریق مذهبی مردم رو هدایت میکردن. So when we usually come across the Pharisees, Jesus doesn't seem to like them much. وقتی که در رابطه با این فریسی ها تو کتاب مقدس میخونیم، به نظر میرسه که انگار عیسی از این گروه از آدم خیلی خوشش نمیاد. And they don't like him either. اون فریسی ها هم از عیسی خوششون نمیاد. And they're often having many arguments with each other. و اغلب اگر نگاه کنیم میبینیم همش دارن با هم درگیری دارن و با هم دارن بحث میکنن. Now there was nothing wrong with what the Pharisees set out to do to try and keep the law and be very devout to God. اینکه فریسی ها چه کاری میکردن، این قوانین رو گذاشته بودن که خودشون رو وقف خدا کنن، در انجام این کار هیچ مشکلی وجود نداشت. That is a good thing. این قضیه خیلی خوبی هم هست. And we know of faithful Pharisees that were in the time of Jesus. و میدونیم که فریسی هایی هم بودن که ایماندار بودن تو همون دوره عیسی. You can think of famous people in the Bible like Nicodemus and Gamaliel. مثلا دوتا از فریسی های خیلی معروفی که تو کتاب مقدس اسمش برده شده، یکیش نیقودیموسه، یکیش گامالائیل هستن که خیلی ایماندار بودن. They were very devout and it seems they were very godly people. خودشون رو وقف خدا کرده بودن و به نظر میرسید که خیلی ایماندار و خدایی بودن. Even the Apostle Paul, before he became a Christian, was a Pharisee. حتی خود پولس رسول هم قبل از اینکه بخواد ایماندار بشه یکی از همون فریسی ها بود. And he was a very faithful servant of God. و خیلی هم یک خادم خیلی وفاداری به خدا بود. So being a Pharisee in and of itself wasn't a bad thing. It was like a good aim, a good thing to try and be. پس فریسی بودن به خودی خود چیز بدی نبود. یعنی فریسی ها تلاش میکردن کار درست رو و قوانین خدا رو اجرا کنن. Problem was, most Pharisees weren't good. As we'll see, they were very corrupt and very fake. مشکل کار این بود که خیلی از این فریسی ها خوب نبودن، یعنی یا دروغین بودن و الکی ادعای ایمان میکردن و یا شریر و بد بودن. And that's why Jesus often argued with them. واسه همینم بود که عیسی اغلب باشون بحث میکرد. And he does that at this dinner party. اینجا توی این مراسم شام هم دقیقا همینجوری رفتار میکنه. So let's look at verse 38. بیاین آیه 38 رو بخونیم. اما فریسی چون دید که عیسی دستهایش را پیش از غذا نشست تعجب کرد. So it says the Pharisee saw that Jesus didn't wash and it says he was surprised. پس میگه که اون فریسی میبینه عیسی دستهاش رو نشست قبل از غذا، واسه همین متعجب شد. It was a tradition of, not necessarily from the law of Moses, but a tradition that the Jews should wash before they ate. این یک سنت مرسوم اون موقع بود، یعنی جزو قوانین و شریعتی که موسی بهشون داده بود نبود، ولی سنتی بود که اون موقع مرسوم شده بود و دستهاشون رو قبل از غذا میشستن. A bit like ablutions before prayers in a mosque. مثلا اینکه یک مسلمونی میخواد وارد مسجد بشه و قبلش باید وضو بگیره.
And maybe we're starting to see a problem with the Pharisees. He's surprised because Jesus doesn't do something which is a tradition. It's not a command from God, it's just a tradition. از همین اول داستان میبینیم مشکل کار کجاست. چون این فریسی بابت کاری متعجب شده که قوانین و شریعت خدا نبود. خدا به اونها دستور اینو نداده بود که باید این کارو بکنن، بلکه فقط یه سنتی بود، یه چیزی بود که اون موقع فقط مرسوم شده بود و عیسی هم به خاطر همین دستشو نشسته بود. And the Pharisees loved trying to keep the law, but they also put a lot of emphasis on all the traditions from the rabbis that had been made afterwards. فریسی ها عاشق این بودن که اون شریعت اصلی رو همش رو حفظ کنن و اجرا کنن، ولی می اومدن روی اون نکات دیگه، یعنی رسم و رسوم های دیگه‌ای که اساتید اون موقع و معلمای مذهبی اون موقع واسه خودشون به وجود آورده بودن هم خیلی تاکید میکردن و میخواستن اونها هم حتما اجرا بشن. So the Pharisee is surprised and probably shows it, probably looks at Jesus like, واسه همین این فریسی هم وقتی میبینه عیسی این کار رو انجام نمیده متعجب میشه و اون تعجبش رو حتی نشون میده با نگاه به عیسی. And Jesus very quickly ruins the atmosphere of the dinner party. و عیسی هم خیلی سریع جواب میده و جو اون مهمونی رو خرابش میکنه. Verses 39 to 41. آیات 39 تا 41 رو میخونیم. آنگاه خداوند خطاب به او گفت: شما فریسیان بیرون پیاله و بشقاب را پاک می کنید، اما از درون آکنده از طمع و خباثت هستید. ای نادانان، آیا آنکه بیرون را آفرید درون را نیز نیافرید؟ پس از آنچه در درون است صدقه دهید تا همه چیز برایتان پاک باشد. So we know Jesus knows what people are like in their hearts, and he clearly knows what this Pharisee is like. میدونیم که عیسی از درون هر شخصی آگاهه و مسلماً اینجا هم میدونه این فریسی از درون چجور آدمی هستش. He knew this Pharisee inside wasn't good. He says, you're full of greed and wickedness. عیسی میدونست که درون این فریسی خوب نیست، واسه همینه که بهش میگه تو پر از طمع و خباثت هستی. So how ironic was it that the Pharisee was getting so upset that Jesus didn't wash when inside he was so dirty. چقدر مضحک بود که اون فریسی به خاطر اینکه عیسی دستهاش رو قبل از غذا نشسته بود ناراحت و متعجب میشه، در صورتی که درون خود اون آدم پر از خباثت و طمع بود. And this is what Jesus saw with most Pharisees. این چیزی بود که عیسی تو خیلی از فریسی ها میدید. He hated it. و ازش متنفر بود. It's one of the reasons he argues with them so much, because he knows what they're really like. و اصلا یکی از دلایلی که انقدر با این فریسی ها بحث میکردم همین بود، چون میدونست که از درون چجور آدمایی هستن. He says, look, you're focused on all these things on the outside, like washing and all these rules, but inside you don't really love God. بهشون میگه انقدر شما به چیزهای بیرونی فکر میکنید، به چیزهای مربوط به شستشو و طهارت، و اون درون خودتون رو دیگه فراموش کردید. He says God made the inside as well as the out. Focus on making your inside clean. بهشون میگه که خدا همونطور که بیرون رو ساخت درون شماها رو هم ساخته. متمرکز بشین به چیزهای باطنیتون و درونتون رو پاک نگه دارید. He even says, look, why don't you give something of what you have to the poor, as an example. و بعد به عنوان مثال بهشون میگه مثلا چرا از اون چیزی که دارین یه مقدار به فقیران نمیدید. Pharisees were often very rich. فریسی‌ها اغلب خیلی ثروتمند بودن. But one of the commands was for the rich to open their hands to the poor and help them. و یکی از فرامینی که برای ثروتمندان وجود داشت این بودش که از اون ثروتی که دارن به فقرا هم کمک کنن تا فقط خودشون ثروتمند و دارا نباشن. But the Pharisees cared more about rules and regulations like washing than actually something like helping the poor. ولی این فریسی‌ها انقدر حواسشون پی این کارهای مربوط به طهارت و پاک کردن خودشون و شستشوها بود که دیگه اهمیتی به فقیران و کمک کردن به اونها نمیدادن. Now let's read verse 42. بیاین حالا آیه 42 رو بخونیم. وای بر شما ای فریسیان، شما از نعنا و سداب و هر گونه سبزی 10 می‌دهید، اما عدالت را نادیده می‌گیرید و از محبت خدا غافلید. اینان را میبایست به جای می‌آوردید و آنها را نیز فراموش نمی‌کردید. It was a principle that the Israelites should give a tenth of everything they had to God. این قانونی بود که بنی اسرائیل میبایست 1/10 از چیزی که دارند رو به خدا وقف می‌کردند. And he gives this impression of the Pharisees taking that to the extreme. So even herbs which grew in their garden, they would get a tenth
and give that to God. و اینجا با مثالی که عیسی زده میخواد بیه که انقدر دیگه این قضیه رو زیادش کرده دارن تو زندگیش که زندگیشون فریسی‌ها که حتی سبزی که توی باغشون رشد میکردم از اون 1/10 رو وقف خدا میکردن. And he says, you do that, but you've forgotten justice and love of God. بهشون میگه شما این قضیه رو زیاد کردین تو زندگیتون و دارین اینها رو اجرا میکنین ولی عدالت و اینها رو فراموش کردید. What's the point in doing all these little things if you don't do the real big things? چه اهمیتی داره که بخوان این کارهای ریز رو انجام بدین، همه این کارهای ریز رو انجام بدین ولی اون چیزی که مهمتر و در رابطه با خداست رو فراموش کنین. It's important to notice he doesn't say they were wrong to give a tenth of these things. پس مهمه که این نکته رو در نظر داشته باشیم. این قضیه که 1/10 از ثروتشون رو برای خدا وقف میکردن اشتباه نبود. He says you should have done those things and the big things. چون داره بهشون میگه که هم باید اون کارهای کوچیک رو انجام بدین، هم باید 1/10 از مالتون رو به خدا وقف کنین و هم این کارهای بزرگتر که در رابطه با عدالت و اینهاست رو انجام بدید. Sometimes people read the Gospels and they misunderstand what Jesus is criticizing the Pharisees for. گاهن مردم میخونن آیات کتاب رو و بد برداشت میکنن و متوجه نمیشن که واقعا عیسی برای چه منظوری داره انتقاد میکنه از فریسی‌ها. They think he's criticizing the Pharisees for really looking at and obeying lots of little rules about seemingly small things in their life. فکر میکنن خیلی‌ها که عیسی داره ازشون انتقاد میکنه به خاطر اینکه اونا یه عالمه قوانین ریز داشتن و میخواستن که تمامی اون قوانین ریز رو که از نظر خودشون مهم بود رو اجرا کنن در قبال خدا. But he doesn't say that. ولی عیسی چنین چیزی بهشون نمیگه. In fact, we know God loves people who look out for the little things. در حقیقت میدونیم که خدا عاشق انسان‌هایی هستش که تمام چیزهای کوچیک رو هم رعایت کنن. God says the person who's faithful in the small things will be faithful in the big things too. خدا خودش گفت اگر شخصی در کارهای کوچیک ایماندار و صادق باشه در کارهای بزرگ هم همینطوری ایمانش رو نشون میده. So we should be thinking how every little aspect of our life, from money to our time or the smaller rules of God, how we should be keeping and obeying them all. پس باید به این فکر کنیم که چطور همه جوانب زندگیمون رو وقف خدا کنیم. از چیزهای کوچیک گرفته تا چیزهای بزرگ مثل زمانمون، پولمون و هر چیزی که تو زندگی داریم. The reason he criticizes the Pharisees is because they did those small things, but they didn't do the big things. دلیلی که عیسی از این فریسی ها داره انتقاد میکنه اینه که اون فریسی ها اون کارها و قوانین کوچیک رو انجام میدادن ولی قوانین بزرگتر رو فراموش کرده بودن اونها رو انجام نمیدادن. And he gives them another criticism in verse 43. آیه 43 رو اگر بخونیم میبینیم که یک انتقاد دیگه میکنه ازشون. وای بر شما ای فریسیان، زیرا دوست دارید در بهترین جای کنیسه ها بنشینید و مردم در کوچه و بازار شما را سلام گویند. So he said, you Pharisees, I know you love the praise of men. You love everyone to look at you and to get the most important seats. بهشون میگه که من شماها رو میشناسم، همیشه دوست دارین بهترین جاها رو برای خودتون بگیرید و اونجاها بشینید و همه مردم شماها رو ببینن و به شماها سلام کنن و تو چشم همه باشید. So he really is telling the Pharisees off here. پس واقعا داره تمام خطاهاشون رو اینجا بهشون میگه. And verse 44. حالا آیه 44 رو میخونیم. وای بر شما، زیرا همچون گورهایی ناپیدایید که مردم ندانسته بر آنها راه میروند. He says you're like a grave. When someone walks over it, but there's no markings, they don't know there's a dead body underneath. بهشون میگه که شماها مثل یک قبری میمونین که انگار هیچ نام و نشونی روش نوشته نشده. واسه همین مردم چون هیچ نشونی روی این قبر نمیبینن فکر میکنن هیچ مرده‌ای توش نیست و از روش رد میشن. He's saying that's what you're like when people walk by you. They don't realize it, but it's like there's a dead body there. اینجوری داره بهشون میگه که شماها دقیقاً مثل این قبرهای بی‌نام و نشان هستید. وقتی مردم از کنارتون رد میشن واقعا متوجه نمیشن شما کی هستید و فکر میکنن که شما مثل یه مرده‌ای بیش نیستید. Because you're spiritually dead. چون از نظر معنوی همتون مردید. So he ruins the dinner party because he insults his host. پس یعنی اینجوری تمام اون مهمونی رو دیگه خرابش کرد. یعنی با این حرف‌هایی که به صاحب مجلس زد دیگه تمام جو خراب شد.
He's not very interested in tarof, is he? مسلماً عیسی اهل تعارف کردن با کسی نبود. Jesus cares about what's true. عیسی چیزی که براش مهم بود حقیقت بود. He's trying to show the Pharisees that where they're going is wrong. He's telling them so they'll hopefully improve. و فقط تلاش میکرد تا خطاهای اون فریسی ها رو بهشون نشون بده و بهشون ثابت کنه که چه خطاهایی دارن میکنن که متوجه بشن. The only thing he cares about is telling people the truth and trying to bring them to God. تنها چیزی که برای عیسی مهم بود این بود که حقایق رو به مردم بگه و تلاش کنه اون آدم‌ها رو برگردونه به سمت خدا. We should be like that as well. We don't tear off if there's bigger and more important things to think about. ما هم باید دقیقاً همینجوری رفتار کنیم. وقتی یک موضوعی وجود داره که انقدر اهمیت داره نباید تعارف کنیم با طرف. We also see Jesus hates fakers. و حتی متوجه میشیم که عیسی از کسایی که الکی دروغی خودشونو خوب نشون میدن متنفره. He hates people who don't really serve God with their hearts. عیسی متنفره از کسانی که قلباً به خدا خدمت نمیکنن. And he hates people who love to be important and everyone loving them. و متنفر از این که آدم‌ها دوست دارن مهم باشن و دوست دارن تو چشم باشن که همه ببیننشون و اینها رو بهشون مقام بالایی بدن. And then another guest at the dinner party disagrees with Jesus. حالا یکی دیگه از مهمونای همون مجلس هم با عیسی مخالفت میکنه. Verse 45. آیه 45 رو میخونیم. یکی از فقیهان در پاسخ گفت استاد تو با این سخنان به ما نیز اهانت میکنی. So an expert or a scribe of the law says, but you're criticizing us too. یکی دیگه از اون فقیها که توی امر مربوط به شریعت و اینها با تجربه بود به عیسی میگه که تو با این حرفات داری از ما هم انتقاد میکنی. Now these experts in the law were similar to Pharisees, but they were different. این فقیهایی که در موردشون داره صحبت میکنه شبیه بودن یه جورایی به فریسی ها ولی خود فریسی نبودن و متفاوت از اونا بودن. They were the ones who read the law of Moses and the traditions of the rabbis, and they sort of gave the people their opinion of how they should obey them. این فقیها کسانی بودن که تمامی شریعت رو خونده بودن، تمامی سنت هایی که معلمای مذهبی اون موقع میگفتن و به وجود آورده بودن و خونده بودن و به مردم نظر خودشون رو میدادن که در رابطه با این شریعت و این قوانین باید چجوری رفتار کنن. They were the experts in the law and the tradition. یه جورایی توی سنت ها و رسم و رسوم ها و همینطور شریعت با تجربه ترین بودن. And the Pharisees would usually listen to what they said and do it. و معمولاً فریسی ها به این فقیهان گوش میکردن و اون حرفاشون عملی میکردن، اجرا میکردن اون حرفا رو. So if Jesus is criticizing the Pharisees, by implication he's also criticizing these experts. پس یعنی اگر عیسی اینجا از یه فریسی انتقاد کنه مسلماً اون انتقادش به اون فقیه ها هم ربط پیدا میکنه و داره از اونها هم انتقاد میکنه. And again there's no tear-offing with Jesus. و باز هم میبینیم عیسی تعارف با کسی نداشت. Verse 46. آیه 46 رو میخونیم. عیسی فرمود وای بر شما نیز ای فقیهان که بارهایی توان فرسا بر دوش مردم می نهید اما خود حاضر نیستید حتی انگشتی برای کمک بجنبانید. He says, yeah, or woe to you as well. دقیقاً بهشون میگه که بله وای بر شما هم باشه. But what does he criticize them about? چه انتقادی از این فقیها میکنه؟ He says, you load people down with burdens they can't carry. بهشون میگه که شما انقدر بار بر دوش مردم گذاشتین که تحمل حملش رو ندارن. Because the scribes, the experts in the law, usually made up lots more little laws and traditions to make life harder for the people. چون اینها انقدر قانونهای ریز و سنتهای متفاوت رو اضافه کرده بودن به قوانین مردم که زندگی رو برای مردم سخت‌تر میکرد و مجبور میکرد همه اونها رو انجام بدن. Things like you can't carry a mat on the Sabbath or you can only walk a certain amount of distance on the Sabbath. قوانین خیلی ریز برای مردم گذاشته بودن. مثلا تو روز شبات نمیتونی حتی رخت خوابت رو بگیری و حمل کنی. باید حتما یک مسافت خاصی بیشتر از اون مسافت نمیتونی راه بری توی شبات. Or maybe you have to do all these different types of washings like the Pharisees did. یا کلی قانون در رابطه با طهارت و شستشوها گذاشته بودن، همون کاری که فریسی ها انجام میدادن.
They added to the law of God. یعنی به اون شریعت و قوانین خدا کلی چیز اضافه کرده بودن. They made people's lives harder because they gave them lots more rules to obey. و با این کار زندگی مردم رو سخت‌تر کرده بودن، چون کلی قانون و شریعت گذاشته بودن که مردم میبایست اونها رو اطاعت کنن. Rules which weren't from God, but rules they'd made up. قوانینی اضافه کرده بودند که قوانین خدا نبود، بلکه ساخته خود اون فقیها بود. Now the Pharisees loved to obey all these traditions and rules of men. فریسی ها مشکلی با این قضیه نداشتن، عاشق این بودن که تمامی قوانینی که حتی انسان به وجود آورده رو هم اطاعت کنن. Jesus says in another place they actually preferred these rules of men to the actual commands of God. جای دیگه عیسی به این آدم ها میگه که شماها حتی قوانین انسان رو ترجیح میدین به اجرای شریعت و قوانین خدا. The problem was these little rules took people's attention away from the bigger, more important commands. مشکل اصلی اینجا بود که این قوانین ریزی که اینها برای مردم گذاشته بودن باعث میشد که حواس مردم از قوانین اصلی خدا پرت بشه. You can see this in verse 52. توی آیه 52 این موضوع رو میبینیم. وای بر شما ای فقیهان، زیرا کلید معرفت را غصب کرده اید. خود داخل نمیشوید و داخل شوندگان را نیز مانع میگردید. He says, you experts in the law, you've taken away the key to knowledge. بهشون میگه شما فقیه هستین، شما با تجربه تو شریعت و قوانین هستین و کلید رفتن به سمت معرفت رو قایمش کردین. Almost like there's a door that leads to God and salvation. یه جوری داره حرف میزنه که انگار یک دری وجود داره که از اون در اگر رد بشی میرسی به معرفت و حقیقت مربوط به خدا. He says, you didn't go in, but with all these rules you made up, you stopped others as well. بهشون میگه که شما خودتون که به سمت اون حقیقت و معرفت خدا نرفتین، هیچ جلوی مردم رو هم گرفتین که به سمت خدا برسن. Because they're so beaten down by all these little rules and traditions you've made up, they've forgotten the wonder of serving God. چون انقدر شما واسه این آدما قانون گذاشتین که انقدر دست و پای این آدما رو بند کردین به این قوانین ریزتون که دیگه اون مردم خدای اصلی رو فراموش کردن که و شریعت و قوانینی که خدا براشون گذاشته رو فراموش کردن. That's what the experts in the law had done. پس یعنی این فقیها این با تجربه های امر شریعت این کار رو انجام داده بودن برای مردم. So it's very interesting. واقعا جالبه. Jesus says we should focus on the little things, the important rules from God. عیسی داره میگه که ما باید اون قوانین کوچیک، اون چیزهایی که در رابطه با شریعت و قوانین خدا هست رو هم اجرا کنیم. Those are good and they show God is affecting every single part of our life. اون قوانین و شریعت‌های کوچیک خدا هم انجامش خیلی خوبه، چون داره اگه کسی این کارا رو انجام بده نشون میده که خدا تو تمام جوانب کوچیک زندگیش تأثیر گذاشته و با تأثیر از خدا داره زندگی میکنه. But if we start making extra rules which aren't from God, but things we've come up with ourselves, we can make our life harder and others. ولی اگر خودمون هم بخوایم به اون قانون‌های جدید اضافه کنیم و علاوه بر این که دیگه نمیتونیم درست حسابی قوانین خدا را اجرا کنیم، زندگی رو برای خودمون و دیگران هم سخت‌تر میکنیم. So Jesus wants us to really try and follow all the rules of God. پس عیسی از هممون میخواد که تلاش کنیم تمامی قوانین خدا رو اجرا کنیم. But he also doesn't, he wants us to focus as well on the big things of how wonderful it is to serve God. ولی علاوه بر اون از ما میخواد متمرکز بشیم بر قوانین بزرگتر، اینکه چطور به خدا درست حسابی خدمت کنیم. To do the loving and big and good things. و کارهای بزرگتر رو مثل انجام عدالت، محبت به دیگران، اینها رو انجام بدیم. Not to be fake, not to be thinking about ourselves like the Pharisees did. دروغی نباشیم، فقط به فکر خودمون نباشیم، دقیقا مثل اون فریسی‌ها که اینطور رفتار میکردن. And if we see ourselves like that, we should stop and try and change. اگر در خودمون میبینیم که داریم ما هم اینجوری رفتار میکنیم مثل اون فریسی‌ها، باید تلاش کنیم خودمون رو تغییر بدیم. And if we see those mistakes in others, we shouldn't tear off, we should tell them and try and change them. و حتی اگر ببینیم دیگران دارن یه چنین خطاهایی انجام میدن تو زندگیشون، نباید باشون تعارف کنیم، باید بهشون بگیم و تلاش کنیم اونا رو تغییر بدیم. Jesus was willing to ruin a dinner party as long as he could tell people exactly the truth from God. پس یعنی عیسی میتونست خیلی راحت حقیقت رو در رابطه با خدا به مردم بگه و با گفتن این حقیقت باعث بشه اون مجلسشون به هم بریزه. And he did ruin the party, they hated him.
و با انجام این کارم دقیقا مجلس به هم خورد و همه اون آدما از عیسی متنفر شدن. Verses 53 and 54. آیات 53 و 54 رو میخونیم. چون عیسی بیرون رفت، علمای دین و فریسیان سخت با او به مخالفت برخاستند و با سوالات بسیار بر او تاختند و در کمین بودند تا در سخنی از زبانش وی را به دام اندازند. So he leaves the dinner party and they're all trying to question him and catch him out. پس یعنی عیسی از اون مهمونی میره و اونا همش در تلاشن که اونو به سوال بکشن، اونو به دام بندازن. They're very angry with him. و خیلی از دستش عصبانیه. Jesus doesn't care. He's trying to tell them the truth and bring them back towards God. عیسی اهمیتی هم به این قضايا نمیده. فقط تلاش داشت میکرد که حقیقت رو به اون آدم‌ها بگه و تلاش کنه اونها رو برگردونه به سمت خدا. And finally, verse 1 of chapter 12. آیه 1 باب 12 رو هم میخونیم. در این هنگام هزاران تن گرد آمدند، چندان که بر یکدیگر پا می نهادند. عیسی نخست با شاگردان خود سخن آغاز کرد و گفت از خمیرمایه فریسیان که همانا ریاکاری است دوری کنید. So Jesus says to his disciples almost a summary of everything that's just gone on. پس عیسی میاد یه جوری خلاصه تمام چیزایی که اونجا اتفاق افتاده بود رو به شاگرداش میگه. And he says, beware of the Pharisees and their hypocrisy. به شاگرداش میگه آگاه باشید، حواستون به این فریسیا باشه و آگاه باشین از ریاکاری این فریسیا. And in the original language, that word meant someone who acted, an actor. و در زبان اصلی این کلمه ریاکاری به معنای کسیه که فقط داره فیلم بازی میکنه و خودش رو اونجوری خوب نشون میده. So one more key thing to take away, Jesus says, don't be like them, never be fake. پس نکته مهمی که باید یاد بگیریم و عیسی هم به این شاگرداش داره میگه اینه که مثل این فریسیان نباشین و مثل اونا عمل نکنین و دروغی نباشین. The root of all the Pharisees' problems was they wanted to show people they were really good when they weren't. ریشه اصلی مشکلات این فریسی‌ها این بود که میخواستن به مردم فقط نشون بدن چقدر آدمای خوبی هن، در صورتی که اصلا آدمای خوبی نبودن. They might have fooled the people, but they didn't fool Jesus. ممکنه با کارهاشون میتونستن مردم رو گول بزنن ولی عیسی رو نمیتونستن گول بزنن. And neither can we. و ما هم نمیتونیم عیسی رو گول بزنیم. Jesus knows what we're like. عیسی میدونه ماها چجوریه، چه آدمایی هستیم. So let's make sure our insides are clean and not full of greed and badness. پس بیاین مطمئن شیم که درونمون پاکه، پر از حرص و خباثت و بدی نیستیم. Thank you. مرسی.